سلام دوست عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی ممنون که وقت گذاشتین و با ما این مصاحبه رو انجام میدین. ما میخوایم دوستای عزیز، بچه ها، ما میخوایم توی این کلیپ در مورد زندگی دانشجویی توی کشور آلمان با دوستمون مصاحبه کنیم. با ما همراه باشیم. میشه با ما نکات مثبتی رو در مورد کشور آلمان بگید از دید دانشجوها؟ سلام به همه بچه ها. به عنوان کسی که حالا 6 ساله تو آلمانم، از دید خودم و با توجه به این شهرهایی که توش زندگی کردم میتونم بگم کیفیت بالای سیستم آموزشیش از نظر من خیلی خوبه، چون بعضی از دانشگاه ها به غیر از ایالت بایرن تقریبا شهریه ها خیلی کمه و دانشجوها علنا فقط برای تیکت رفت و آمد بین شهری و ایالت خودشون هزینه پرداخت میکنن که ماکسیموم شهریه که هست تقریبا 400 یوروه. بعد امکانات پژوهشیش خیلی زیاده، دانشگاهاش بین المللیه. من از دید دانشگاه ها فقط دارم میگم. به خاطر کسی که دانشجویی بیاد اینجا امکانات زیادی برای دانشجو هستش، از لحاظ خوابگاه پیدا کردن و بعضی چیزا که براشون رایگانه. دولت خب به دانشجو کمک خاصی نمیکنه، هزینه نمیاد بده، ولی خب تخفیفا بعضی از شرکت ها، برند ها تخفیفایی برای دانشجوها دارن. از لحاظ من این خیلی خوبه، مخصوصا هزینه کم دانشگاه. چه خوب. بعد اینکه خب در مورد چی حرف بزنیم؟ امنیت، از لحاظ امنیت چجوریه؟ از لحاظ امنیت به نظر من چون کشورهای دیگه اروپا رو سفر کردم، من خودم از امنیت آلمان خیلی خیلی راضیم. خب این بستگی به اینو من نمیتونم بگم که برای کل کشور آلمان امنیت آره خیلی خوبه، عالیه، ولی اون شهرهایی که من بودم، مثلا فرانکفورت، من شمال آلمان بودم، غرب آلمان بودم، جنوب آلمان بودم، امنیت خیلی خوبه. من شده مثلا ساعت 2 شب پیاده از سر کار یا با دوچرخه برگشتم خونه. ولی خب برای دخترها من ترجیح میدم که زیاد شبا تنهایی بیرون نرم، ولی تا حالا برای من خب اتفاقی نیفتاده. ولی خب تو شهرهای کوچیک شاید سرقت‌های جزئی باشه، خب تو اخبار هم همچین چیزایی هست آدم میشنوه، ولی به نظر من امنیت تو وضعیت خیلی خوبیه. الان که خب پاییزیم، نمیدونم در مورد آفتاب حرف، یعنی روشنایی خورشید، اینا میزان آفتاب چجوریه؟ مثل ایرانه یا کمتره؟ این آلمان به ویژه تو زمستون و پاییز خب میزان آفتاب خیلی کمتره، نسبت به ایران هم کمتره میزان آفتابش. تو شمال آلمان هوا سردتره، به نسبت بارونی و برفی و میگی خیلی زیاد، ولی حالا یکم جنوبش یکم متفاوت تره، یکم گرمتره هوا. ولی خب در کل کشور سردیه. الان باید بیشتر ابری باشه. آره بیشتر ابری و بارونیه دیگه، ولی خب تابستونش هم یهو خیلی گرمه، 30-35. تو یه ماه مثلا میبینید 2-3 هفته آگوست کلا هوا در خیلی درجه دما خیلی زیاد میره بالا، مثلا 35 درجه است. الان که آیا لازم میشه که مثلا ویتامین خاصی مصرف کنیم، مثل ویتامین دی یا هر ویتامین دیگه ای؟ آره به نظر من مکملای ویتامین د مخصوصا تو فصل زمستون نیازه که آدم استفاده کنه، چون آفتاب نیست، بعد هوا زود تاریک میشه، پنبه بعد دیگه تاریک میشه. به خاطر همون به نظر من نیازه. من خودم هم استفاده میکنم، الان 6 ساله که اینجام ویتامین دی رو استفاده میکنم.
بعضی از ویتامین ها هستش تو اینجا تو همین DM میتونن از اونا استفاده کنن. اینا مکمل خیلی خوبه، من خودم هم استفاده میکنم. چون شب و روز بازه بین ساعت شب و روز تو حال فصلای مختلف متفاوته، ولی خب زمستون تو ایران هم اینجوریه دیگه. الان ما از صبح ساعت حالا فکر کنم 7-8 تا ماکسیموم 5 بعد از ظهر هوا آفتابیه. حالا اونم فکر کن ابری باشه. خیلی دلگیره. آره. بعد سرما چی؟ مثلا علاوه گرم و سرما زمستون خیلی سرد میشه، بعد برفینا هستش. برفینا نسبت به باز شمال که من بودم برف میبارید، خب برف میاد، ولی سوز داره دیگه. بعضی موقع سوز داره برای کسی که میخواد با قطار بره این ور اون ور، با دوچرخه بخواد بره تو زمستون سر کار یا حالا دانشگاه، سوزش اذیت میکنه، ولی غیر قابل تحمل نیستش. نه سرماش نه هم گرمای شدیدش، یعنی هر دوش قابل تحمله. این کانادا سرد نیستش. پالتو، کاپشن، شال کلاه دیگه کفایت میکنه. آره. بعد لحاظ تمیزی چی؟ تمیزی و اهمیت محیط زیست اینا بهش؟ از لحاظ محیط زیست تمیزی من واقعا باید بگم که خیلی عالیه، واقعا خیلی تمیز. شهر و حتی ده ها، کوچه ها، به نظر من خیلی کشور تمیزیه. برنامه‌های بازیافتی زیادی دارن اینجا. خب آشغالا رو از هم جدا میکنن، اینا خودش از لحاظ محیط زیست خیلی خوبه. و این تو جامعه، تو فرهنگ عمومی قشنگ جا افتاده که همه به محیط زیست خب دقت میکنن، توجه میکنن. آیا دیدی که یا حالا خودت یا در کل رفتار نجات پرستانه دیدی؟ من تو بعضی از ادارجات دیدم، ولی به نظر من آلمان برخلاف اون چیزی که تو عموم جا افتاده میگن خیلی راسیستن، نجات پرستن، اصلا اینجوری نیستش. به خود آدم به نظرم این بستگی داره. من خود ایرانیا رو، ببخشید که اینجوری میگم، نسبت به خودمون ایرانیا رو نسبت به بعضی کشورهای دیگه خیلی راسیست‌تر از آلمان میدونم. ببین این همه آدم از کشورهای دیگه میان تو آلمان، دانشجوان، کار میکنن، پناهندن، ولی اینا هیچی نمیگن و حتی اگه چیزی هم بگن واقعا حق دارم. ولی من ندیدم. تو ادارجات هستش، خب مثلا اگه طرف آلمانی صحبت نتونه بکنه، بعضیا، خب من نمیتونم بگم همه کارمندا اینجوری هم، ولی خب کسی که میره انگلیسی صحبت میکنه با کسی که میره کارشو مثلا با زبان آلمانی انجام میده یا آلمانی صحبت میکنه، خب خیلی متفاوته. بیایم در مورد هزینه زندگی حرف بزنیم. مثلا توی یه ماه بگیم امکان هزینه خونه، رفت و آمد، خورد و خوراک تقریبا چقدر میشه؟ ببین هزینه‌های زندگی بسته به هر شهر متفاوته. خب مثلا فرانکفورت، دوسلدورف، مونیخ، اشتوتگارت، اینا شهرهای گرونیه. خب به خاطر همون این یکم متفاوته. هزینه‌های خونه اینجا بالاست. خب هزینه اجاره تو فرانکفورت، کسی که تو فرانکفورت زندگی میکنه با کسی که مثلا تو ایالت زارلند، زاربروکن زندگی میکنه، خب خیلی متفاوته. ولی اگه خوابگاه دانشجویی برند ماکسیموم تا 600 تا هستش، اتاقای تکی یا حالا دیگه. من خودم تو فرانکفورت مثلا بین 600 تا 700 تا، خودم که 600 تقریبا میدم، ولی دوستام هستن که تا 700 750 پرداخت میکنن برای هزینه همون مسکن. خورد و خوراکم بستگی به خود شخص داره دیگه. اگه تو دانشگاه بخواد بخوره
یا حالا خیلی زیاد بیرون نره بین 200 تا 300 تا هزینه خورد و خوراک. در کل برای یک نفر خب تقریبا 1000 تا فکر کنم 1200 تا کافی باشه. خب مثلا اینجا دانشجوها مجبورن، تنها چیزی که به نظر من خیلی گرونه ظلمه یکی هزینه بیمه است که 130 یورو تقریبا. حالا اون پرایوت ها که متفاوته بین 30 تا 50 تاه، ولی اون بیمه های معتبر آکا تکا بین 130 هر کدوم رنجش بین 130 فکر کنم تا 140 باشه، که این مثلا برای خود من خیلی ظلمه به عنوان دانشجو. و اگه بالای 30 سال بشی خب این تقریبا 200 خورده‌ایه بسته به درآمد تو داره، که این خیلی زیاده. و اینکه مثلا یه دونه هر ماه همه مجبورن یه دونه پول تلویزیون ضدیوف رو پرداخت کنن که اینم 16 یوروه، که یعنی چه تلویزیون استفاده کنین چه نکنین خب این هزینه هستش. بعد میمونه هزینه علاوه بر خورد و خوراک، این بیمه و حالا این تلویزیون. یکی هم که هزینه سیم کارت هست دیگه، که حالا سیم کارت ها هم بین 10 تا 20 یورو هستش، که اینا سیم کارت مثلا قراردادیه، اپراتورهای متفاوتی هستش. و آیا مثلا بورسیه هست از طرف دانشگاه، یا مثل ایتالیا که بورسیه استانی دارن اینا بودجه‌ای هست بر دانشجوها؟ تا اونجایی که من میدونم برای دانشجوهای بچلر و مستر نه بورسیه نیست، چون میگم تقریبا 400 یورو هزینه که اونو شخص علنا داره برای وسیله نقلیش میده، که تو بعضی از مثلا ایالت ها میتونه تو کل ایالت رایگان از وسیله نقلیه عمومی استفاده کنه، ولی مثلا بعضی ایالت های دیگه نه، فقط مختص خود اون شهره. و تا اونجایی که من میدونم مثلا دعاده فکر کنم فقط برای دانشجوهای پی اچ دی اشتیبندیوم محسوب میشه براشون. این ایتالیا نیستش که کامل هزینه ها رو بر عهده بگیرن یا بورس کامل باشن. شرایط کار تو کشور آلمان چجوریه؟ آسون کار پیدا میشه؟ خیلی سخته؟ حتما باید آلمانی باشه؟ ببین برای دانشجوهای خارجی در کل تو یک سال اجازه دارن 120 روز کامل یا 240 روز نیمه وقت کار کنن. یعنی چی؟ یعنی اینکه دانشجوها تو اون دوره دانشگاه تو اون ترمی که هستن اجازه دارن کار کنن هفته 20 ساعت، یعنی هر ماه 80 ساعت. ولی توی فقینتایتشون، یعنی اون دوره‌ای که دیگه دانشگاه نیست، اینا میتونن دوبل کار کنن، یعنی 160 ساعت حتی بیشتر میتونن کار کنن. بسته به اون حرفه‌ای که خود شخص داره کار پیدا میشه. من کسی رو ندیدم که نتونه کار پیدا کنه. حداقلش اینه که تو رستوران کار میکنن، که همه دانشجوها هم اولش از رستوران شروع میکنن، مثلا تو رستوران مکدونالد، KFC، جاهای دیگه رستوران ها کار میکنن. ولی اگه خب طرف یه توانایی داشته باشه، تجربه کاری داشته باشه، سیویش خوب باشه، خب میتونه از همون اولش بره کار مرتبط پیدا کنه. که مثلا این نمیگم سخت نیست، ولی واقعا طرف باید زرنگ باشه، کانکشنش خوب باشه، بتونه کار پیدا کنه. من خودم یا اطرافیانم کسی رو ندیدم که بیکار باشن. حداقل دیگه آدم 1-2 ماه اگه بخواد این ور اون ور اپلای کنه کار پیدا میکنه. و اینکه در مورد این اگه حالا آلمانی بلد باشه که فبا زودتر پیدا میکنه، ولی خب اگه انگلیسی باشه باز میگم مکدونالد، KFC، آمازون اینا خب برای دانشجوها کار میدن، برای کسی هم که انگلیسی بلده. ولی باز اینم خیلی بسته به خود شخص و شرایط خود شخص داره دیگه. کسی که مثلا
شغلش خوبه، چه بدونم مثلا پرستاری خونده، میاد اینجا مستر میره، آوسبیلدون میره. برای اینجور افراد سریع میشه کار پیدا کرد. ولی کسی که دیگه 20 سالشه تازه اومده، همین مثلا کار گارسونی یا میگم مکدونالد، KFC، اینا کار پیدا میشه سریع. یا به عنوان فروشنده تو خیلی از برندها، زارا، سفورا، H&M، چند تا اپلیکیشن هستش مثلا زنجاب، اینا میتونن تو اونجا روزانه کار پیدا کنن. مثلا کارهایی هست که روزانه است، مثلا نوشته که فلانجا مثلا ما میخوایم 10 ساعت بیاد کار کنه با این نرخ قیمت. یا پست خودش خیلی خوبه برای کسی که اومده، آلمانی هم یکم بلده، پست حقوقش برای دانشجو خیلی خوبه. که خوب. در مورد نرخ بیکاری و تورم چی اطلاعی داری؟ اطلاعی نه زیاد ندارم، ولی فکر کنم نسبتا به سالهای اخیر پایین باشه. چه خوب. و اینم نسبت به شرایط اقتصادی و جهانی تغییر میکنه. اینو زیاد اطلاع دقیقی ندارم. در مورد افراد شاغل چی؟ میدونی مثلا چه بازه‌ای هست؟ بعد آیا باش میتونن یه زندگی راحت داشته باشن؟ کفافشونو میده؟ باز اینم بستگی به اون شهرهایی که شهرهای مختلف داره، یعنی متفاوته. ولی درآمد میانگین تو آلمان برای شغل تمام وقت بین حالا 2 تا 4 خورده‌ای که 3 به بعد، یعنی کسی که حقوقش 3 به بالاه یعنی جزء میانگین به بالاست دیگه، یعنی حقوقش خیلی خوبه. و اینم هزینه‌های زندگی رو پوشش میده. برای 2 نفر فکر کنم کفایت میکنه. خب الان پایتخت برلینه. بعد بگیم آیا مخارج تو برلین نسبت به بقیه جا گرونتره یا شهرهای نزدیک به اطرافش؟ ببین چیزی که گرونه فقط هزینه مسکن دیگه، اجاره است که گرونه. آره. ولی خب برلین کلا نسبت به شهرهای دیگه شهر زنده‌ایه. شباش زنده است نسبت به شهرهای دیگه، چون شهرهای دیگه علنا 8 به بعد کلا سوت و کوره، ساکته، همه سر کارن، میان خستن. بازم این ببین بسته به سبک زندگی و هر فردی داره. بعضیا این سبک زندگی یا این هوا رو دوست دارن. من خیلی از دوستام هستن که مثلا عاشق این هوان، اصلا اذیت نمیشن، هم هوا رو دوست دارن هم این سبک زندگی، این انضباط. میدونی آلمان یه انضباط خاص خودشو داره، همه چی با مرتب، منظم، جای خودش، تمیز، اداره ها. من به نسبت اون کشورهای اروپایی دیگه که رفتم واقعا نظم و انضباط اینجا رو خیلی دوست دارم. و به نظرم این یه چیز شخصی دیگه، به خود فرد برمیگرده که این سبک زندگی، این حالت زندگی رو دوست داره یا نه. برلین مثلا کلاباش، دیسکوهاش هست زیاده، میگم شباش خیلی زنده تر از جاهای دیگه است. بعد آیا بر دانشجوها تفریح و امکانات رایگان هست یا همه چی مثلا پولیه؟ نه، خیلی تخفیف‌های خیلی زیادی است برای ببین مثلا برندهای پوشاک، خرید، خورد و خوراک، خب اینا برای دانشجوها تخفیف‌های خاصی میدن، کدای خاصی میده، نایک، آدیداس، چه میدونم برندهای کل لباس که هر کدوم مثلا برای دانشجو تخفیف داره. مثلا آدیداس 30% تخفیف داره، نایکی 10% تخفیف داره. بعد مثلا پارکا، بعضی از پارکا رایگانن، هر جا که میری اکثرا مثلا وقتی میگی دانشجویی خب کمتر حساب میشه دیگه. مثلا باغ وحش میخوای بری میگی دانشجو هم کمتره، استخر میخوای بری وقتی میگی دانشجو هم این هزینه خب پایین تره. موزه ها، بعضی از تئاترها مثلا هستن کلا برای دانشجوها رایگانه. چه خوب.
بعد امکانات تفریحی دیگه هم هست مثل شهربازی، بولینگی. آره شهر بازی آره هستش. بولینگ، شهر بازی، پارک، موزه. و بیایم در مورد نکات مثبت و منفی حرف بزنیم، هم از لحاظ زندگی، هم از لحاظ کسی که کار میکنه، هم دانشجو. مثلا نکات مثبت منفی چی از لحاظ از دید یه دانشجو؟ به نظرم از دید یه دانشجو که تازه میخواد بیاد آلمان، تنها چیزی که اولش سخته برای همه فکر کنم زبانه. یعنی کسی که زبانش فول نباشه واقعا انگار ناتوانه، اینجا هیچ کارشو نمیتونه تنهایی انجام بده. به خاطر همون من نمیدونم بعضی از کسا هستن از ایران مثلا دوست دارن فقط فرار کنن بیان اینجا تو آلمان باشن. ماها هم که اینور هستیم وقتی بهشون یه حرفی میگیم مثلا بهشون بر میخوره، ولی اومدن با سطح زبان B1 یا B2 من اصلا توصیه نمی کنم. چون وقتی آدم با زبان B1 و B2 میاد آلمان کاراشو علنا خودش نمیتونه انجام بده، هی لنگ اینو اونه، بعد از اینو اون بره بپرسه، هی کمک میخواد بگیره و این باعث میشه که اعتماد به نفس آدم میاد پایین. میدونی دیگه این انرژی منفی روی آدم هست در مقایسه با کسی که مدرک C1 که اعتماد به نفس داره، زبانشو خونده اومده اینجا و کاراشو خودش انجام میده. خب این خیلی متفاوته. کسی که با B1 میاد، طرف با B1 میاد میگه من میام تو محیط میافتم تو محیطم، زبانو سریع یاد میگیرم، ولی اصلا اینجوری نیست. کسی که با B1 میاد ببین باید بره سر کار، اول اینکه باید بره کار پیدا کنه، با B1 بهش کار نمیدم، باید بره اداره، میخواد بره بانک حساب باز کنه، بعد بره اداره مهاجرت ویزاشو تمدید کنه و هزار تا جاهای دیگه که باید بره. خب کسی که با B1 میاد اصلا وقت نداره تو اول دوره مهاجرتش بخواد زبان بخونه. نمیگم محیطم تأثیر داره، ولی آدم یه شوک مهاجرتی اولش داره که تو شوکه و واقعا نمیتونه فوکوس داشته باشه فقط روی مسئله زبان، یادگیری زبان. درسته دوره‌های زیادی هستش آلمانی یا کلاس میان میرن، ولی من واقعا توصیهم اینه که کسی که میاد زبانش حداقل B2 به بالا باشه و واقعا B2 واقعی باشه. به نظر من این یه نکته خیلی از دید من یه نکته خیلی منفیه. نکته بعدی این که خب هزینه‌های مسکن بالاه دیگه، کانکشن آدم نداره، کسی رو نمیشناسه و واقعا توی آلمان خونه پیدا کردن معضلیه. کسی که به نظرم کسی که پذیرش داره میخواد بیاد آلمان، مثلا از شهر X وقتی پذیرش داره بره سایت دانشگاه قسمت خونه ها وانون بره نگاه کنه ببینه تو اون شهر چجوری باید خونه پیدا کنه، گروه های تلگرامی بره عضو شه، گروه تلگرامی مثلا اون شهر تو فیسبوک، یا یه نفر رو پیدا کنه که مثلا راهنماییش کنن که چجوری میتونه توی اون شهری که پذیرش داره از دانشگاه خونه پیدا کنه، یا خوابگاه‌های خود دانشگاه، چون خوابگاه‌های خود دانشگاه تقریبا باید 1 سال تو صف باشی که بتونی خونه پیدا کنی. خب کسی که اولش میاد علنا جا نداره دیگه، ببین باید بره قشنگ بره دانشگاه، جلوی دانشگاه، جلوی اون اداره اشتودیرندنورگ که اون شهر واقعا باید بره بگه من جا ندارم، با ساکش بره اونجا. من خودم این روزا رو گذروندم میدونم، واقعا باید بره اونجا با ساکش بگه که من جا ندارم، به من جا بدید. چون این سخته این خونه پیدا کردم از دید من، از دیدگاه من یه نکته خیلی منفیه دیگه. بعد اینکه تنهایی هستش دیگه، آدم خب اولش مخصوصا 2 سال اول تا آدم بخواد بیفته رو غلطه، اگه زبانش تمام بشه 1-2 ترم از دانشگاهش بگذره کلا دوره سختیه، ولی خب بعدش دیگه ارزششو داره. اگه بتونه توان مجادله کردن با این همه سختی رو داشته باشه، بعد 2 سال دیگه همه چی کم کم رو یعنی میره رو روال.
به خاطر همون اون 2 سال اول زندگی یه آدم مهاجر دانشجو خب و اینکه اگه طرف تنها باشه خب سخته. حالا فکر کنیم وسط هم با چند نفر آدم بد آشنا بشه که درست راهنماییش نمی‌کنن، خب بدتر میشه. به خاطر همین به نظرم هر کی هر چی میخواد سرچ کنه نگاه کنه خودش بعد نگاه کنه. هر کی هم یه چی میگه مثلا باور نکنه، خودش بره سرچ کنه، خودش نگاه کنه، از یه جای مرجع مطمئن بره اطلاعات مثلا بگیره. آره. از لحاظ مثلا همون محیط جدید گفتیم که این خونه اینا گرونه، ولی از لحاظ جسمی روحی چی برای کسی که تازه مهاجرت کرده؟ خیلی سخته به شرایط چیز کنم، با شرایط وفق بیاد؟ خیلی سخت نیست. من به نظرم آدم مهاجر باید آدمی باشه که توان مجادله با همه چیزو داشته باشه. من روزای 2 سال اول خب همه چیزی دیگه به جون خریده بودم. هر روز که بیدار می شدم یه ایمیلی می اومد، یه نامه‌ای می اومد. یعنی اینا برای کسی که مهاجرت کرده واقعا باید اینا رو بپذیرم و با اینا باید آشنا باشن که اینجور چیزا هستش. من آقا قراره مثلا شاید هفته 3 تا ایمیل بگیرم از بیمه، از سر کار، از دانشگاه، از این ور اون ور. یعنی خود طرف باید خودشو آماده کنه، یعنی باید به همه اینا واقف باشه و بیاد. اگه کسی که اینا رو نمیدونه پاشه بیاد مهاجرت کنه خب سختی میکشه دیگه. ولی اگه بدونه بگه اوکی من دیگه تصمیمم مهاجرته، 2 سال سختی میکشم، 2 سال هیچ جا نمیرم، 2 سال مثلا کورس زبانم رو میخونم، بعد 2 سال اینجام دیگه. حالا 2 سال بذار 1 سال سفر نرم، 1 سال این ور اون ور نرم که تا اون مدرک رو بگیره دانشگاه و بره دیگه، بعدش اوکی. به نظرم این مهاجرت واقعا یه آدم قوی میخواد که توان مجادله کردن با این سختی‌ها رو. سخت نیست، نمیگم سخته، خب ارزششو داره دیگه. ببخشید از شهرستان ایران به شهرستان دیگه نمیخوای سفر کنی که دیگه. مهاجرت همه چی جدیده و اینکه آدم نباید کم بیاره، اصلا نباید کم. هیچ کس هر کی که میاد واقعا نباید کم بیاره. یعنی باید فوکوس کنه به هدفش، بره جلو و بدونه که اینجا بودن یه روزی تو ایران آرزوش بوده که اومده اینجا و خیلی ها میخوان که جای این فرد باشن. به خاطر همون هیچ موقع نباید کم آورد. یعنی همیشه باید تلاش کنی تا آخرین لحظه و اگه اون چیزی که مثلا تو باید یه کار رو انجام بدی 20%ش به عهده توه، 80%ش به عهده یه اداره‌ایه. حداقل اون 20% که به عهده تو هست و بعد تو کامل تو اون لول بالای خودش انجام بدی دیگه. بعدش اگه یه اتفاقی نیفتاد، کاره نشد، چه بدونم شغله نشد، امتحان رو نتونست طرف قبول بشه دیگه، اون دیگه تقصیر طرف نیستش، چون تو اون کاری که بعد میکردی و کردی. به خاطر همون وفق دادن خود آدم با شرایط و محیطم اینجوریه که آدم نباید کم بیاره. بعد آلمانی از نظر اجتماعی چه جور مردمیان؟ آیا راحت میشه باشون دوست شد یا فقط باید با خارجی ها دوست شد؟ یعنی منظورم بین المللی هست. میشه دوست شد. من سر کار دوست دارم، ولی حالا این نظر شخصی منه. من زیاد نمیدونم، حال نمی کنم دیگه. چجوری بگم، میشه ارتباط برقرار کرد خب باشون، ولی اصلا چیزایی که این آلمانی‌ها در موردش صحبت میکنن اصلا برای من جالب نیستش. مثلا میبینی 2 ساعت در مورد پیچ یه دونه نمچیچی دارن صحبت میکنن مثلا. اصلا این برای من جالب نیست. من مثلا دوست ندارم. آقا من میرم سر کار، همکار دارم، میدونم اون از من خوشش نمیاد، منم از اون. خب آقا چرا باید حفظ ظاهر کنم من؟ وقتی تو با من حال نمی‌کنی، منم با تو حال نمی‌کنم، چرا من باید اسمال تاک برقرار کنم، هی بخوام باهات صحبت کنم؟ من زیاد ارتباط هستن کسایی که نمیگم، ولی خیلی کمه. من زیاد دوست ندارم.
من مثلا دوستای خیلی بین المللی، دوستای مثلا از کشورهای دیگه دارم، میشه باشون ارتباط برقرار کرد، ولی میدونی چه جوری هم؟ تو فکر کن آلمانی میاد شب خونت میمونه، ناهار میخوره، شام میخوره، آقا بهش جا میدی، این همه خدمت میکنی دیگه. ما ایرانیا رو میشناسیم، میدونیم دیگه چه جوری. فردا فکر کن تو مثلا اون طرف تو خیابون ببینی یه دونه سلام خوش سلام، چطوری، خوبی، تمام. بابا تو دیروز خونه من بودی. مثلا من اینجور چیزا رو دوست ندارم دیگه، نمیتونم من با اینجور چیزا کنار بیام. آره. اصلا دوستای من خیلی من نمیتونم، دوستای من هستن اوکی، راضی هم هستم، ولی من نمیتونم حفظ ظاهر کنم. آره موافقم. بعد در مورد بیمه اطلاعات مختصر دادی، آیا مثلا بیمه دولتی رایگان هستش یا همش باید پول بدی؟ نه، بیمه اصلا اولین چیزی که هر کی میاد آلمان یعنی بیمه است. برای دانشجوهایی که کورس زبان میان میتونن بیمه ماویستا، کیر کانسپت و اینا ثبت نام کنن، یعنی درخواست بدن که بین 25، یعنی هست تعرفه هاش متفاوته که کمترینش 25 یوروه. میتونن از اونا استفاده کنن تا موقعی که دانشگاه ازشون مثلا بیمه دولتی بخواد، مثل آکا، تکا، تا موقع میتونن تو این بیمه بمونن. خب ولی یا شاید طرف مثلا 2 ساله تو این بیمه است، من الان دارم زیر 30 سال صحبت میکنم، مثلا زیر 30 سال تو بیمه ماویستاست، مثلا میره سرکارش میگه نه باید بیمه تو عوض کنی آوکا، که دیگه اون موقع مجبوره بره آوکا یا حالا تکا. ولی برای کسی که بالای 30 ساله و این بیمه خصوصی عین ماویستا بوده بخواد بره این بیمه دولتی که 130 یوروه، سخته. یعنی خودش نمیتونه بره، باید کارفرماش این درخواست رو بده. الان من یکی از دوستام هست 32 سالشه، 2 سال تو آلمان بود، زیر 29 سال بیمه خصوصی رو داشت ماویستا رو. الان ماویستا نمیتونه تغییر بده به آوکا، چون آوکا گرونه، 230 یوروه و آوکا هم فردی که بالای 30 سال هست و قبول نمیکنه دیگه. چرا؟ چون میگه خب این سنش رفته بالا، امکان بیماریش زیاده، ما برای این چرا باید هزینه کنیم؟ خب به خاطر همون به نظرم من خودم بعد 7 ماه که دیگه رفتم یه سر کار، بیمه ما عوض کردم دولتی، چون زیر 29 سال بودم. و این که کسی که و دوباره از بیمه دولتی در اومدن رفتم به خصوصی هم یه معضل دیگه است، یعنی نمیتونی در بیای از اون بیمه دیگه. میتونی در بیای، یا من اینو خیلی پرسیدم، پیگیرش بودم، ولی شرایط خودشو داره اونم. یعنی بعد 30 سال وارد شدم به بیمه مثلا این آوکا تکا، سخته. آره سخت میشه. آره. بعد پزشکی، مثلا پزشکی عمومی دارید یا هر سرما میخوری یا هر مریضی ساده دیگه ای، به هر پزشکی میتونی بری مثل ایران، یا یه پزشکی مختص خودت داری؟ بعد اینکه متخصص چی؟ اونجا اگه لازم باشه بری متخصص ببینی، شرط اون چجوریه؟ دکتر عمومی که هر کسی باید داشته باشه، چون مثلا بعد 3-4 ماه که اینجا یه اتفاق بیفته بری بیمارستان یا یه جای دیگه، اول ازت میپرسن پزشک عمومی کیه. به خاطر همون اولش باید اون مثلا اون خیابونا و منطقه نزدیک خونه آدم باید یه دونه پزشک عمومی پیدا کنه برای خودش، و بعضی هم قبول نمیکنن چون پرن. بعد بره پیدا کنه پزشک عمومی، میره اونجا، خب حالا ازش چکاپ و اینا میگیرن، این میشه پزشک عمومیش. مثلا کسی که ریزش مو داره یا میخواد بره دکتر پوست، بهتره که بره پیش دکتر عمومیش، اون دکتر عمومیش براش یه برگه اوباوایزون میده، با اون بره پیش دکتر مثلا چه میدونم چشم پزشک، دکتر پوست بخواد بره. یعنی خودش معرفی نمیکنه که برو پیش این متخصص، خودت انتخاب میکنی کدوم متخصص باید بری؟ آره خودت میتونی بری، خودشون هم معرفی میکنن، خودت هم میتونی بری، یعنی لزوما نباید به اون دکتری که دکتر عمومیت آره میگه پیش اون بری.
بعد اینکه مثلا سرماخوردگی که چیز خاصی نمی‌کنم، فقط میگن برو ایبوپروفین بخور، چای بخور. بعد یه مدت که آدم میاد تو آلمان دیگه بدنش واقعا با شرایط آب و هوایی اینجا دیگه اوکی میشه. عین ایران نیست. من خودم 2 ماه میرم ایران 10 بار سرما میخورم چون پر ویروسه، همه مریضن. ولی اینجا دیگه سرما میخوری چای، یعنی خود درمانی کفایت میکنه. من اینجا اصلا عین ایران نشده که خیلی شدید سرما بخورم، بخوام برم سرم بزنم، آمپول بزنم، اصلا نشده. یه بار فقط کرونا گرفتم، اون دوره سخت بود که اون موقع برای کسایی که همین بیمه آوکا و تکایی که میگم دارن، مثلا من خودم زنگ میزنم آمبولانس میاد، یعنی خودم میزنم به اون راه، میگم خیلی شدید مریضم، نمیتونم حرف بزنم، مثلا حالم خوب نیست، رایگان میاد آمبولانس. ولی بیمه خصوصی نه، گرونه، نمیاد. که خوب. مثلا این یه ترفندیه که من خودم اگه شدید مریض باشم، حالم واقعا خوب نباشه، زنگ میزنم به آمبولانس و واقعا هم میاد، پولم نمیگیرم. و در مورد پزشک متخصصم که هستش دیگه، من اینجا خیلی رفتم، بیمارستان رفتم، پیش دکترای متخصص رفتم. به اندازه ایران اونجوری که من از دوستام که حالا مریض بودن رفتم پیششون شنیدم، مثلا راضی نبودن. درسته اینجا تجهیزات عمومی، تجهیزات پزشکی خیلی قویه. من همیشه داداشم میگه، من روز اولی که داداشم اومد آلمان پیشم، من کرونا گرفته بودم و زنگ زدم آمبولانس اومد با این دستگاه‌های مجهز که تو آی سی یو هست، سی سی یو، با اونا اومدن تو خونه. داداشم گفت ببین اینا تجهیزات دارن، بلد نیستن چجوری استفاده کنم، علمشو ندارن. ایران علمشو داره ولی تجهیزات به این قوی نداره. بعد بیایم یه ذره در مورد چیز حرف بزنیم. شرط پذیرش دانشگاه آسون میشه؟ مثلا هر کلاسی ظرفیت مخصوص به خودشو داره، بعد معدل مثلا بگیم بالا 15 میخواد، یعنی شرطش چجوریه؟ ببین دانشگاه الان کسی که بخواد تا قبل 2019 کسی که مثلا ماها چون دیپلم و پیش دانشگاهی داشتیم، خب اینا مستقیم میتونن بیان وارد دانشگاه بشن. چرا؟ چون پیش دانشگاهی دارن. ولی کسی که 12 سال تو ایران خونده و پیش دانشگاهی نرفته، بعد با توجه به اون رشته‌ای که با توجه به اون چیه این تجربه ریاضی، اینا اسمشو نمیدونم واقعا چیه، که تو دبیرستان میخوندیم، با توجه به اون میاد اینجا وارد دوره کالج میشه که 4 تا کالج MTG داریم. خب 4 تاست با W. مثلا کسی که میخواد بره پزشکی بخونه باید 1 سال. کسی که 12 سال تو ایران رفته مدرسه یا پیش دانشگاهی نرفته، که الان سیستم آموزشی جدید اینجوریه دیگه. خب کسی که 12 سال خونده و میخواد پزشکی بخونه باید بیاد 1 سال بره دوره کالج. 1 سال دوره کالج که 2 تا ترمه. خب میره ام کورس رو که رفت تموم شد این 2 تا ترمش، یه دونه امتحان میده. اگه اون امتحان قبول بشه، شرایط دیگه عین مدرک زبان، امتحان تستاس مثلا، اگه اینا رو داشته باشه، یعنی و این امتحانش مثلا معدلش 1 باشه، 1.5 باشه، میتونه بره پزشکی بخونه. خب این برای مثلا فقط افرادیه که پزشکی خوندن، یا یه کسی دیگه هست ریاضی خونده میخواد بیاد بره اینجا مهندسی، میاد میره تی کورس، 1 سال تی کورس میره کالج، مثلا درساشون رو میخونه دیگه، این مدرسه است، 1 ساله. بعد اینکه 1 سالش تموم شد و این امتحان رو داد، این مدرسه انگار امتحان نهایی میده و اینو قبول شد، دوباره بعد بره برای دانشگاه پذیرش بگیره. این برای کسایی که 12 سال خوندن. ولی برای کسی که بچلر خونده میخواد بیاد مستر، دانشگاه به دانشگاه متفاوته دیگه. تا اونجایی که من میدونم بیشتر دانشگاه، حالا 80% دانشگاه با B2 پذیرش مشروط به زبان میدن. یعنی اینکه پذیرشت مشروط به زبانه، میای اینجا میری زبان، یعنی دوره‌های زبان آلمانی رو میگذرونی، بعد اینکه از اون امتحان قبول شدی میتونی بری
دانشگاه. که این یه حالت از پذیرش، مدل پذیرشه، و حالت دوم اینه که پذیرش مستقیم طرف بگیره، که این طرف پذیرش مستقیم مستر رو میگیره، میاد میره کلاسای مستر. که برای کسایی که میخوان بیان بچلر کلن باید آلمانی بخونن، یعنی هیچ دانشگاهی نیستش که انگلیسی باشه، بچلر کلن آلمانیه. ولی برای کسایی که میخوان مستر بخونن دانشگاه انگلیسی هم هستش. حالا بعضی از بسته به اون دانشگاه، بسته به رشته طرف. یه ذره در مورد کارینا حرف زدیم. بعد آیا وبسایت های خاصی هست برای کاریابی؟ آره، وبسایت های زیادی هستش، ایندید، لینکدین، زینگ، همون زنجابی که گفتم برای دانشجو اینا خوبن. یا مثلا خود تمامی شرکت ها، میگم برندهای ورزشی، برندهای پوشاک، خوراکی دیگه، اینا رو خود طرف باید بره مثلا اونجا حضوری صحبت کنه. بعد آیا دانشگاه به دانشجو تو پیدا کردن کار کمک میکنه؟ دوره اینا میذاره یا همون کار تابستونی مخصوص دانشجوها داره؟ ببین هیوی مثلا داره کارهای دانشجویی تو خود دانشگاه طرف میتونه پیدا کنه. دانشگاه هم یه بخشی داره به اسم آستا که اونو واقعا کمک میکنن تو هر شرایط مادی. اگه طرف واقعا پول نداشته باشه و 3 ماه اخیر مثلا حساب بانکیش زیر 300 یورو باشه، دانشگاه پول میده بهشون. ولی این موقعیه که بعد طرف دانشجو باشه. یعنی اگه حساب بانکیش طرف پول کم داشته باشه و یه درآمدی نداشته باشه و اینا ببینن که تو اون حسابش پولی نمیاد، دانشگاه کمک میکنه. در مورد کارم واقعا دانشگاه کمک میکنه. میگم قسمت آستا همه اینا هستش، بسته به هر دانشگاه. نمیاد بگه بیا این کار برو فلان جا این هستش، نه، بهش میگه که این کارا رو باید بکنی، راهو بهش نشون میده، میگه راه و روش کار پیدا کردن اینجوریه. میخوای در مورد خونه هم حتی مثلا میگه که برو اینجاها، برو به اینا اپلای کن، برو به اینجاها ایمیل بزن. آها در مورد خونه یه چی یادم رفتش که وونون فیو هیلفه فکر کنم، که مثلا طرف ببخشید میاد مثلا پیرمرد پیرزنایی که نمیتونن مثلا ناتوانن، خب اینا میان میگن آقا تو بیا کلا کار تو خونه من باش، اجاره خونه هم نده، یا مثلا 100 یورو بده و رایگان طرف میره اونجا زندگی میکنه. مثلا کمک میکنه، میگه برو تو اینجا بمون، برو سگ منو بگردون، برو برای من مثلا اینا رو بگیر، هفته‌ای مثلا 10 ساعت تو برای من کار کن، من اجاره ازت نمیخوام. که اینا هم اینجور چیزا هم هست. بچه اقامت چی؟ شنیدم که مثلا آلمان یه ذره قوانینش رو عوض کرده. چقدر طول میکشه بخوای اقامت بگیری؟ آیا مثلا این بگیم 2 سال مستر طول بکشه بعد اقامت 3 سال باشه، این روش اثر میذاره یا مثلا منظورشون 3 سال وقتیه که کار پیدا کنی؟ ببین اگه طرف که 2 ساله داره مستر میخونه و این مدت مالیات پرداخت کرده و 3-1 داره، بعد 3 سال میتونه پاسپورت بگیره. که خوب. ولی که موقعیه که بعد اتمامه، ببین یکی از شرایط برای ماها که دانشجوییم، خب چون استاتوس ویزای ما دانشجویی دیگه، به خاطر اینکه بخوایم پاسپورت اقدام کنیم باید از این تیتل دانشجویی در بیایم و وارد جاب زوخه باشیم. یعنی داری تو دوره کار پیدا کردن یا اینکه کار پیدا کردی، اون موقع میتونی پاسپورتتو بگیری. ولی مثلا طرف دانشگاه تموم شده بعد 2 سال مسترش کار نداره دیگه، به این پاس نمیدن، ولی باید کار پیدا کنه، تیتل ویزاش عوض میشه و میره برای پاس، که اونم خودش دیگه صف لیست انتظار خودش رو داره دیگه. خود اون 1.5 سال طول میکشه، بسته به هر شهر. الان شهری که من هستم 1.5 سال طول میکشه که بخوام بگیرم. بعد آیا لازم هست یه شخص به عنوان مهاجر چیزی از ایران برای خودش بیاره وقت مهاجر، یا همه چی آلمان هستش؟
همه چی آلمان هستش، ولی خب شخصی که اول از ایران میخواد بیاد چون هزینه ها اینجا زیاده، نمیخواد از جیبش پول خرج کنه، کار نداره، یورو قیمتش گرونه، خب بعضی از چیزای اولیه، یه چیزای ابتدایی که برای همون یه ماهش، یکی 2 ماهش بتونه استفاده کنه، چه بدم شامپو، مسواک، اینا ارزونن، 1-2 یوروه، ولی واقعا هستن کسایی که 1 یورو هم نمیتونن اول مهاجرت پول خرج کنن. خب هستن همچین کسایی. خب به خاطر همون وسایل شخصی، لحاف، چه بدونم، یه دونه قابلم، من خودم پلوپازم آورده بودم، زعفرون، زرش، همه اینا آلمان هستش، همه چی آلمان هست. ولی خب آدم مثلا خورد و خوراکش که همون 1 ماه اولش بتونه استفاده کنه ازش، خوبه که بیاره، بسته به خودش شرایط مادی شخص داره دیگه. ولی همه چی تو آلمان هستش. بیایم در مورد بانک و حساب بانکی حرف بزنیم. باز کردن حساب بانکی برای ایرانی‌ها دردسر داره یا نه؟ بعد نرخ بهره و مالیات و اینا چی اطلاعی ازش داری؟ حسابای مختلف. در مورد حساب بانکی واقعا بسته به شهر، بسته به کوچه، به کوچهش متفاوته. حتی تو یه شهر شعبه های هر بانک متفاوته. یعنی یه بانک میری میگه حساب باز میکنم، یه بانک میری میگه حساب باز نمیکنم. اینو بعد از دانشجوهای اونجا، ایرانیای اون شهر باید بپرسن. به خاطر همون بعضی از مثلا اشپارکاسه توی یه شهری حساب برای دانشجوهای ایرانی باز میکنه، تو همون شهر تو یه شعبه دیگهش باز نمیکنه. به خاطر همون آره اینو بعد خودشون برن بپرسن، زنگ بزنن. یا سانتاندر با اشپاردا بانک، اشپاردا فکر کنم برای همه دانشجو باز میکنه و پولم نمیگیره. اگه زیر 30 سال باشه طرف و دانشجو باشه، میگم اینی که میگم واقعا بسته به اون شهر و اون شعبه بانک داره. به خاطر همون بعضی از بانک ها زیر 30 سال پول نمیگیرن. مثلا 4 یورو بعد ماهیانه پول بده یا 6 یورو ماهیانه پول بده، دیگه پول نمیگیرن ازش. تعرفش اینجوریه. ولی همون بانک مثلا اشپارکاسه شاید توی مونیخ بگه نه من پول میگیرم، ولی شاید تو مونیخ توی خیابون دیگه بگه من پول نمیگیرم. به خاطر همون تو اون شهری که هستم بهترین کار اینه که از دانشجوهای اونجا بپرسن، یا حتی زنگ بزنن به بانک بگم من ایرانیم، دانشجوام، برای من با چه شرایطی بانک حساب میتونم باز کنم. و الان که صحبتش شد یاد این افتادم، آیا اگه بخوای حسابتو از یه شهر به یه شهر دیگه انتقال بدی دردسر داره؟ نه دردسر نداره. مثلا فولکس بانک دیگه همه جای آلمان فولکس بانکه، ولی اشپارکاسه مثلا برلین خب اشپارکاسه است. یه چیزی که هست اینه که مثلا میخوای پول بذاری تو حسابت، باید تو اون بانکی که هستی پول بذاری. یعنی من از برلین میرم مونیخ، نمیتونم تو اشپارکاسه مونیخ پول بذارم تو حسابم، بعد برگردم تو برلین مثلا میخوام 1000 یورو بذارم، بعد تو اونجا 1000 یورو بذارم. به خاطر اون مثلا میدم به دوستم پرداخت میکنه به حسابم، یعنی واریز میکنه به مثلا از برلین میخوای بیای هامبورگ دیگه، اینجا خودشون یعنی از اون بانک برلین میتونه حسابو منتقل بدن به هامبورگ، طول نمیکشه. در حد 1 ساعت اونجا اگه ترمین بگیرن خیلی سریع انجام میدن. آره. حالا آخرین سوال، توصیه‌ای داره به جز همه اینا که حرف زدیم، توصیه‌ای داره برای فردی که تازه میخواد بیاد؟ اما توصیه‌ای که دارم برای فردی که میخواد تازه بیاد واقعا اینه که زبان، یعنی واقعا زبانش رو بخونم و بعضی از کارا رو از قبل تو ایران انجام بدم. مثلا ببین یه نفر هست میدونه که ماه بعد میخواد بیاد و خونه پیدا کرده، میتونه از همین الان از اداره مهاجرت وقت ملدش رو بگیره که اومد دیگه اینجا تو اون صفحه نباشه. باز اینم بسته به اون شهری که هست داره. مثلا بعضی شهرها طول میکشه تا وقت بدن، ولی بعضی جاها سریع وقت میدن.
مثلا بعضی از کارا رو میتونه از ایران انجام بده، خوابگاه بره خودش نگاه کنه. ببین مثلا من اینو نمیفهمم که طرف میاد هزاران یورو پول میده برای اینکه براش پذیرش بگیرن. دیگه کسی که تا حد B2 خونده خودش میتونه بره 2 تا سایت رو بخونه، بالا پایین کنه، ترنسلیت کنه، بخونه. اینجور کارا رو خودش باید انجام بده. بس دیگه کسی که میخواد دانشجویی بیاد اینجا، به نظر من کسی که تا B2 اومده اشتباه پول دادن به این مؤسسه ها. طرف خودش 2 تا کلیک کنه، 2 تا سایت بره روند دستش میاد. 2 تا سایت بره، قسمت اینترنشنال، اصلا به قسمت اینترنشنال آفیس اون دانشگاه ایمیل بزنه. حتی خود اونا هم راهنمایی میکنن که این طرف چجوری میتونه از اونجا پذیرش بگیره. پس نیازی به پول دادن به این مؤسسه ها نیستش. اون پول رو میتونن بیارن اینجا خرج کنن. آره. خب این سوالای من تموم شد. مرسی که یه عالم وقت و انرژی گذاشتی بهمون جواب دادی. ممنونیم ازت. خواهش میکنم دوست عزیز. خب عصر خوبی رو برات آرزو میکنم. مرسی. خداحافظ. بچه ها هر سوالی داشتن میتونن کامنت بذارن، ازم بپرسن، منم حتما جواب میدم به سوالاتشون. حالا این سواله یکم خیلی گسترده بودم، ولی اگه تو دیتیل سوال خاصی دارن حتما سوالاتشون رو برای ما کامنت کنن. آره کامنت یادتون نره، ممنون میشیم. میخواید به دوستاتون هم میتونید معرفی کنید کانالو. شما هم روز خوبی داشته باشید.